گوشی تارا چرا در دسترس نیست؟ حالا این آدمم واسه حرف زدن با زنش داره میمیره. منم گوشی رو جواب نمیدم. چرا گوشی رو جواب نمیدن؟ کاظم کجایی؟ هنوز نیومدی پسر؟ خیلی وقت بیرون خونه منتظرتونم. باشه، تو یادته که باید چی کار کنی؟ چی؟ وای احمق، یه ساعت پیش زنگ زدم بهت چی گفتم که چی کار باید بکنی؟ اون آره یادمه. حالا بیایم بیرون، ساعت 6 باید ماشین رو برگردونم. 5 دقیقه دیگه میایم، نگران نباش. کارمون زود تموم میشه. باشه؟ فعلا. کاظم بیرون منتظرمونه. تو داری به کی زنگ میزنی؟ دارم تلاش میکنم با آرمان تماس بگیرم، اما شمارش مشغول بود. حتما با کار سرش شلوغه. برگشتی حرف بزن. اگه گوشیم شارژ میشد الان مشکلی نداشتم. توی راه میتونستم باش تماس بگیرم، اما الان هی بابا چیزی نیست تارا جون. آرمان آدم سختگیری نیست که بدون اجازش بیرون بری و اونم بیاد تو رو کتک بزنه. از گوشی شما تماس بگیرم؟ خب گوشیم شارژش تموم شده، اما وقتی شارژ خریدم میتونی تماس بگیری. حالا بریم، زود باش. برو کیفتو بردار و با هم دیگه بریم بیرون. خوبه هر چقدر دیر بیاد همونقدر دیر میشه. تو همه چی یادته مگه نه؟ کاظم مگه اشتباهی ازت سر زد اونقدر کتکت بزنم که کاظم ساعت 4 باید خونه برگردی، فقط عجله کن. باشه بابا. او راستی ببینم گوشی شارژ پولی داره؟ آره. نه خیر. چه شارژی بابا؟ من یه آدم فقیرم، به سختی تونستم گوشی بخرم. شارژ پولیشم زیاد نمیتونم بخرم. این خیلی احمقه. حداقل 50 روبیه گوشی تو شارژ کن. حالا اشکال نداره، اگه مغازه نزدیک بود اونجا وایسا، میخوام گوشیمو شارژ کنم. باشه آبجی. تارا جون یه جوری هستی انگار من تو رو دزدیدم و آوردم. لطفا یه ذره راحت باش دیگه. اصلا همچین چیزی نیست داداش، من خیلی راحتم. من میدونم تو نگران آرمانی. من هستم دیگه، تو رو سر وقت خونه میرسونم. در ضمن اینو فرمان برام گرفته. آرمان برای تو دستبندم میگیره؟ خیلی خوشگله. آرمانم برای من درست همینجور دستبند و هدیه گرفته، ببینید. نه خیر، این الماسش واقعیه. واقعا؟ مال منم الماسش واقعیه. کیفیتش شاید فرق داشته باشه. حالا مغازه مگه چقدر دوره؟ یکم دیگه مونده. راستش زن داداش میدونین آرمان خیلی زود عصبانی میشه. من هستم دیگه، الان مغازه هم میرسیم. به سریعتر برو کاظم. چشم آبجی. بالاخره این تارا کجا رفته؟ پسرم زرین و تارا با هم رفتن بیرون خرید. مامان الان موقع خرید رفتنه؟ اما تو چرا حالا اینقدر عصبانی شدی؟ عصبانی نشم پس چی کار کنم؟ من اون قرار بود برای شام خونه دوستم بریم، بهش گفته بودم ساعت 5 حاضر باشم، الان گوشیمو حتی جواب نمیده. آها، اون شارژر گوشیش امروز خراب شد. گوشیشو هم اینجا خونه جا گذاشته. خب تو با زرین تماس بگیر. 1000 دفعه باش تماس گرفتم اونم جواب نمیده. خب مشغول خرید کردنن دیگه، شاید الان بیان. چرا اینقدر نگرانی؟ من فقط نگرانم، شما که خیلی راحتی ماشاءالله. باشه الان میان.
زنده داشت. شما برین یه بار ببینین. کاظم چقدر طول میکشه؟ خیلی دیرمون شده. تارا جون فقط یه چند دقیقه دیگه. زنده داشت چند دقیقه دیگه. خب آخه پسر دست تنهاست بیچاره، داره تمام تلاششو میکنه. من بهتون گفتم که منو با خودتون نگیرین. اگه دیر برسم درد سر میشه. خیلی دیر نشده که تازه ساعت 5:30. 5:30؟ زنده داشت من بیشتر از این نمیتونم منتظر بمونم. دختر یعنی چی؟ دیوونه شدی؟ تنهایی چطور میخوای بری؟ شما اگه میخواین بیاین، من خودم تاکسی میگیرم. باشه وایسا من که با گوشیمو بیارم. زنده داشت عجله کنی. تارا جون 2 دقیقه وایسا، هیچی نمیشه. چرا اینقدر استرس میگیری دختر؟ بریم. چی شده تارا جون؟ تو اینقدر ترسیدی؟ آرمان که نمیخواد تو رو کتک بزنه دختر. زنده داشت من باید هرچه سریعتر برم خونه. آقا لطفا سریعتر برین دیگه. واقعا از آرمان میترسی؟ آقا یواشتر برین، اشکال نداره، ما اونقدر عجله نداریم. زنده داشت باید سریعتر بریم، همینجوریش هم دیر میشه. ساعت 5:30 شده. زنده داشت اشکال نداره. خب چی میشه مگه؟ آقا لطفا سریعتر برین دیگه. کجا بودی؟ من با زنده داشت. پس با زنده داشت بمون. چرا برای من توضیح میدی؟ برای من دارم بهتون توضیح میدم. من دیگه نمیخوام به حرفات گوش بدم. فقط توضیح میده. راست میگن. اگه روی یه نقطه از سنگ همش آب بچکه یه روزی سوراخ میشه. امروز اولین سوراخ به وجود اومد توی زندگی این دوتا مرغ عشق. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه.